دوستان عزیز، به همه مردم تاجیکستان و جهان اعلام میکنم که این کار بدبختی که ناخوشی که در روسیه رخ داد، یک بی پدر و قابل جان عزیز فرزند تاجیک چی کرد؟ خونی نوحق ریخت و شهید اعلا شد. خداوند جای قابل جان جنت کند. هر یکی ما فرزند داریم، هر یکی ما زندگی داریم، دیدیم حیات و آرزو میکنم که با مادرش خدا از این غم تیزتر برایم، برادرش بچه نسل شود، کوان شود و این غم روی دنیا گرفت، جهان گرفت. و من یک برنامه که در شهر نیویورک داشتم 22 دکبر، برنامه من باز داشتم، یعنی برنامه نمیشه دیگه وقت نمیشه نصیب باشد. و در روسیه هم برنامه داشتم، باز داشتم. این کنسرت ها شدن میگیرن، لیکن غم مردم، غم خلق و همدرد خلقیم. و اینجا بچه های امریکا پول جمع کردن، خیلی پول کلان جمع شد و این پول بوده پرویز جان، رحمت جان، سیحونه جان و دیگر برادرای من پول جمع کردن بوده. این پول خدا خواهد به مادری زاری همه قابل جان میرسونم. این یک کمک از طرف فرزندای تاجیکستانی که در امریکا عمر به سر میبرند. جایش خدا جنت کند و الهی دیگر ما خیلی خبرهای شما نشنویم. و البته باوری دارم که حکومت روسیه این بدبختی که این کار کرد، اون بچه جزای یک عمره میتید، حکم قتل باید تیان. خیلی انسانی پستی حرامه که مردم جهان به تشویش آورد و همه ما در دلمون غم انداخت. برای این روح قابل جان شاد جایی که جنت باشد. کنسرت ها دیگه وقت شدن میگیرن و همه مردم تاجیکستان سربلندی و با پیوندای قابل جان همدردی خودم اظهار میکنم. سلام علیکم مردم شرفمند تاجیک. راستی گپ دوام 2-3 روزه است میدونم همتون غمگینه، همتون درد دارید. قابل جان مقصد فرزند یک مادری تاجیک نیست، فرزند همه ما و شما است. باز یک بار دیگه من خیلی احساس کردم که مردم ما همیشه متحدن. خداوند کنه که همیشه هم خیلی متحد باشیم. راستی گپ این درد این مادر من دارم. من میفهمم این چیه این درد. برای که همسین سال نمارم فرزند های دست دادگی ها برای آرام کردن دلی مادر زبار جمع کدسته، این جمع کدسته و جمع کدسته و خدا یکم چی سر راه نمیگیره. بجوز آنه که ما فقط دعا کنیم پدرش نبوده در حق مادرش والدینش که خداوند صبر تیه فقط تمام، خداوند دلش آرام کنه. مادر نمی قچی میخواه یک هم چی در کارش نیست باور کنی. خداوند همه تونن دیگه عبام باشه، همیشه دست به دعا باشه، در حق مادر عزیز دعاگو باشه. خیلی شیدگی نبود. چه دیرکتر من از هم میدونم که شاگردم خیلی کدای با چی کدای زدای چی کدای نخوندای باید شما 100% فرق کنید. ای آدمی به مشک شما باید فرق کنید. او بچه هم میره ابرد تجربه میشه. او تاری گم نیسته ما دا پرابلم که سری خواهد کده پرابلم چیزی هست نیسته فراموش کنید. بیرون ایزه و شیدگی های یکم تو مد یا او یکم تو یعنی ایگجا میدونه که تو خطی ها پرابلم داری میدونی ای همه در کار نومردی همه اگه تو میدونی زور دام بچه در میرسه لیزیش میکنی سس پاس نجدی بچی تو کی اکشما زوره یگان بیچاره که ایزیش چی نمیاو دلیزی نکنی پیوری در کنتای کی کسی هست نیستی تو هیچ که شما برای آدمای بیرون پریمیره شما اوگروز نباید باشه. یگان تایتو اوگروز نشه در جمعیت وقتی نداری همون اقلاس اوگروزایی و از زور برست کوی از زور خیلی برای چک که آکه میدونی ها بیچاره یه رنگی زپسکه های تمام همون دامه رخت از زوری کدامی افتری تید دفشه نمیجا
فراموش نکن کسی هستی، بچه کسی هستی، دارنده پولداری کسی هستی، نیستی یکم کسی لیزید نکن و بیا زوری زاده بزن. فراموش نکنی که همین وقتی تو اوژه چیمپیونی، تو ورزشگری، با خدا میگم همین کم تر تکبری که یکم کسی در کار نیستی. عموما همین هنری هیچ کسی در کار نیست، هنری تو وحشه یکم کسی در کار نیست. لوبای کسی نمیگه دفع خودمی نیست. جواب بهتم لوبای نمو تو زوری نه که میگه دفع خودمی نیست. انرژی طبیعی نگه صرف کن، غضب تا قرد کن. صد حیف که بنده خدا را کشتن، یک دادر بهترین ما را کشتن. در عالمی وحشت زده بینگر ناحق، در ملک غریب قابل ما را کشتن. این موضوع نه تنها یک ملت را بلکه تمام انسانیت را به لرزه آورد. هر کس با هر زبان سخن میکند، چون که این دیگر خبر نیست، این یک درد است. این سخنها برای خیپ و لایک نیستند، بلکه طاقت نما که گفت نزنیم. وجدان طاقت نکرد. قابل جان، دودرکم، صبح به مکتب رفتی با آرزوهای ساده کودکیت، ولی افسوس دیگر بر نمیگردی. در آخرین لحظه های حیاتت گریختی، غلطیدی، فریاد کردی. هر یک اشکی که از چشمان زیبایت میریخت امروز تمام مردم رو گریان کرد. شاید همان لحظه پیش چشمت پدرت نمود است. پدر گفتی و به نزد پدرت رفتی. مگر جان آدم به همین برابر است؟ مگر برای آن که انسان تاجیک و یا از یگان ملت دیگر است باید کشته شود؟ مگر نام، ملت یا شناسنامه قیمت جان انسان را معین میکند؟ افسوس، افسوس. آخر این کودک دشمن نبود، خطر نبود. او تنها فرزند انسان، جگربند یک مادر تاجیک بود. او تنها زندگی میخواست، مکتب میخواست، آینده میخواست. در لحظه های آخرین حیاتش فریاد داشت که کسی میشنود، کسی میرسد، کسی او را محافظت میکند. صد افسوس، اما هیچ کس نرسید، هیچ کس پیدا نشد که او را حفظ. این نوار نه برای بحث، نه برای نفرت، نه برای برداشتن شورش. این سخنها علم قلب و گفته های وجدان است.